تو این ویدیو میخوام یه فال روانشناسی رابطه برات بگیرم. برای متولدین هر ماه جداگانه میگم که از نظر روانشناسی چه دیدگاهی باید نسبت به رابطه ها داشته باشی و همچنین تا رو چه اتفاق یا خبری برای روابط احساسی پیش بینی میکنه. اینجا اومن تراپیه، جایی که فالها فقط یه سرگرمی نیستن. ما اینجا فالهامون رو با روانشناسی ترکیب میکنیم تا قدم به قدم رشد روحی داشته باشیم. چون باور داریم هرچی آگاه تر بشیم روابط عاطفیمون عمیق‌تر و موفقیتامون چه احساسی چه مالی بیشتر میشه. حالا بریم سراغ فال متولدین هر ماه. متولدین فروردین ماه، کارت 6 سکه، یعنی زمان بخشش و تعادل در روابط احساسی. ممکنه این ماه توی رابطت به یک بدبستان عاطفی و واقعی برسی. کسی ممکنه وارد زندگیت بشه که حمایت عاطفی واقعی بهت بده، یا تو برای کسی نقش یک تکیه‌گاه رو پیدا کنی. این کارت نوید یک رابطه سالم و متعادل رو میده. اگه تو هم به اندازه‌ای که میگیری بتونی ببخشی. دیدگاه روانشناسی این کارت چیه؟ از نظر روانشناسی وقتشه به تعادل در دریافت و دادن در روابطت فکر کنی. اگه همیشه نقش حمایتگر رو داشتی، این ماه باید یاد بگیری که کمک گرفتن هم بخشی از رابطه است. و اگه همیشه دنبال دریافت بودی، شاید وقتشه که بخشنده تر بشی. فروردین ماه یا حس میکنید توی این زمان به تعادل توی رابطتون نیاز داشتین؟ توی کامنت بهم بگو. متولدین اردیبهشت ماه، کارت جادوگر، یعنی قدرت ساختن و جذب کردن. این ماه انرژی فوق‌العاده‌ای برای شروع یا تحول توی رابطت داری. ممکنه کسی رو جذب کنی که مدت هاست منتظرش بودی، یا بالاخره بتونی حرف دلت رو بزنی و رابطه‌ای که میخواستی رو شکل بدی. همه ابزار برای ساختن یه رابطه عمیق همین حالا دستته. دیدگاه روانشناسیش، این کارت میگه باید روی قدرت ارتباط و خودباوریت کار کنی. مهارت‌های کلامیت رو تقویت کن، خودت رو باور داشته باش و بدون که اولین قدم برای رابطه موفق اعتماد به نفسیه که از درون میاد. اگه بدونی حرفی که الان بزنی میتونه رابطت رو عوض کنه، اون حرف چیه؟ جرأتش رو داری بگی؟ نظرتو تو کامنت ها بهم بگو. متولدین خرداد، 5 چوب دست. این ماه ممکنه چند نفر سر راهت قرار بگیرن که هر کدوم با سبک خاص خودشون وارد بازی احساساتت بشن. یه جور رقابت برای جلب توجه تو شکل میگیره. اما مراقب باش، بین این همه توجه باید بتونی اون کسی رو تشخیص بدی که واقعا با دلت هماهنگه، نه فقط با هیجاناتت. روانشناسی رابطه میگه وقتی انتخاب‌های زیادی جلوت هست، باید اول بدونی چی از یه رابطه میخوای. ارزش‌هات رو بشناس و بذار اونها راهنمای رابطت باشن، راهنمای انتخابت باشن، نه صرفاً جذابیت‌های ظاهری یا رفتارهای هیجانی. سوال: اگه بین چند نفر گیر کنی، اول چی برات مهمتره؟ جذابیت، صداقت یا همفکری؟ برام کامنت کن. متولدین تیر ماه، کارت 10 چام. پیش بینی چی میگه؟ این کارت از رسیدن یه حس عمیق از رضایت و آرامش تو رابطه خبر میده. ممکنه این ماه یا خیلی به عشق پایدار و واقعی نزدیک بشی، یا اگه توی رابطه هستی یه مرحله جدید و صمیمیتر رو تجربه کنی. خانواده، عشق و احساس امنیت عاطفی همه توی این کارت موج میزنه. از دیدگاه روانشناسی کارت 10 جام بهت یادآوری میکنه که رابطه سالم روی پایه احساس امنیت شکل میگیره. اگه میخوای عشق ابدی رو جذب کنی، اول باید فضای درونیت رو امن و آروم کنی. هرچی بیشتر با خودت در صلح باشی، آدمایی وارد زندگیت میشن که دنبال همون آرامش واقعی هن. سوال: تصویر رابطه ایدال چیه؟
واقعا از ته دل دنبال چه نوع آرامشی توی عشق هستی؟ برام کامنت کن. متولدین مرداد، کارت کائنات. این ماه شاید همه خواسته‌ها توی رابطه به صورت کامل برآورده نشن، ولی بدون که تو در حلقه تحققی عشق عمیق و واقعی قرار گرفتی. این کارت بهت نوید میده که خبرهای خوبی در راهه و مسیرت به سمت عشق ابدی درست پیش میره. فقط کافیه به جریان زندگی اعتماد کنی و بدونی هر چیزی داره تو زمان درست خودش بهت میرسه. روانشناسی میگه گاهی رسیدن به آرامش توی رابطه نیاز به پذیرش ناتمامی‌های موقت داره. یعنی بدون که قرار نیست همه چیز همین حالا کامل بشه، ولی قدمات تو رو به تکامل واقعی میرسونه. سوال: تو الان توی چه مرحله‌ای از رابطت هستی؟ حس میکنی تو مسیر درستی هستی یا هنوز هم دنبال نشونه میگردی؟ برام تو کامنت ها بنویس. متولدین شهریور ماه، 5 جام. این کارت نشون میده که ممکنه این ماه یه حس دلسردی یا ناراحتی توی رابطه تجربه کنی. شاید از یه رابطه‌ای که تموم شده یا انتظاری که برآورده نشده ناراحت باشی. اما نکته مهم اینه هنوز همه چیز از دست نرفته. 2 جام پر هنوز پشت سرته و فرصت‌های جدیدی وجود داره، فقط باید زاویه دیدتو عوض کن. از نظر روانشناسی این کارت بهت یادآوری میکنه که موندن توی حس از دست دادن میتونه باعث شه فرصت‌های تازه رو نبینی. وقتشه با خودت رو راست باشی. سوگواری عاطفی تو بپذیری، ولی بعدش بلند شی و دوباره آماده تجربه عشق باشی. پذیرش اولین قدم برای رهایی از تکرار دردهای قبلیه. سوال: تو هنوز درگیر گذشته‌ای یا آماده‌ای برای بخشیدن، رها کردن و شروع دوباره؟ جوابتو توی کامنت بنویس. متولدین مهر ماه، کارت تعادل. این ماه کائنات و انرژی های بالاتر مشغول ایجاد تعادل توی روابطت هستن. اگه تو گذشته تو رابطه بی‌انصافی دیدی یا حس کردی احساساتت نادیده گرفته شده، بدون که این شرایط داره به نفع تو تغییر میکنه. کارت تعادل بهت میگه لازم نیست عجله کنی، فقط با صبوری و اعتماد به مسیرت ادامه بده. روانشناسی این کارت بهت یادآوری میکنه که آرامش درونی و توانایی تنظیم احساسات باعث جذب روابطی میشه که باهات هماهنگه. هر جا احساس کردی از تعادل خارج شدی، یه قدم عقب برو و با خودت چک کن. الان چی نیاز دارم که آرومم کنه؟ سوال: اگه بدونی حقت در عشق قرار جبران بشه، هنوز دلت میخواد از گذشته انتقام بگیری یا میتونی ببخشی و جلو بری؟ برام عقیدتو بنویس. متولدین آبان ماه، کارت 3 سکه. این کارت یعنی روابطی در حال شکل گیری هستن که پایه و اساس محکمی دارن. ممکنه کسی وارد زندگیت بشه که بخواد باهات همکاری واقعی داشته باشه، نه فقط رابطه سطحی. یا اگر در رابطه هستی، این ماه فرصت‌های خوبی برای ساختن مشترک، برنامه‌ریزی برای آینده یا حتی صحبت درباره تعهد جدی به وجود میاد. روانشناسی این کارت میگه که عشق واقعی فقط احساس نیست. همکاری و مشارکت میخواد. وقتشه بررسی کنی آیا تو رابطات واقعاً با طرف مقابل همکاری داری یا فقط انتظار داری طرف مقابل همه چیز رو بسازه. رابطه سالم مثل ساختن یه پروژه است. هر 2 نفر باید سهمشون رو درست ایفا کنن. گاهی این کارت هم نشون میده که شخص سومی، مثلا خانواده، گذشته یا حتی یه فرد دیگه، ممکنه روی رابطه تأثیر بذاره. لازمه از نظر احساسی روشن و قاطع رفتار کنی تا رابطت رو از هر عامل بیرونی محافظت کنی. سوال: اگه عشق یا پروژه باشه، فکر میکنی تو توی ساختنش چه نقشی داری؟ طراح،
اجرا کننده یا فقط منتظر نتیجه؟ توی کامنت ها نظرتو برام بنویس. متولدین آذر. پیشبینی احساسی. این کارت نشونه درگیری های پنهانی، بحث های سرد یا بردهای تلخ توی رابطه است. ممکنه این ماه در رابطه‌ای باشی که یکی از طرفین بیشتر به برنده شدن فکر میکنه تا فهمیدن احساسات طرف مقابل. یا شاید بحثایی رو تجربه کنی که بعدش حس خالی بودن بهت بده. اما مهمه بدونی گاهی عقب نشینی آگاهانه بهتر از پیروزی بی احساسه. از نظر روانشناسی 5 شمشیر بهت هشدار میده درباره الگوهای دفاعی در رابطه‌ات فکر کنی. آیا سعی میکنی با بحث و منطق احساساتت رو پنهون کنی؟ یا همیشه دنبال اثبات اینی که حق با خودته؟ این ماه وقتشه تمرین کنی به جای برنده شدن شنیدن رو انتخاب کنی. اگه حس میکنی کسی توی رابطه داره با ذهنت بازی میکنه یا احساس باخت بهت میده، وقتش مرزهات رو محکم کنی و خودت رو از روابط فرسایشی دور کنی. سوال: تو تا حالا شده توی رابطه‌ای ببری اما تهش حس کنی همه چیز رو باختی؟ اون چی بوده؟ توی کامنت ها برام بنویس. متولدین دی. کارت 7 جام. این کارت نشون میده که توی این ماه ممکنه با چند انتخاب احساسی یا فانتزی های زیاد روبرو بشی. ممکنه دلت برای عشق بتپه اما ندونی کدوم گزینه واقعی تره. حواست باشه بعضی احساسات یا آدم ها ممکنه جذاب ولی گمراه کننده باشن. کارت 7 جام بهت میگه همه چیز اونطوری که به نظر میرسه نیست. روانشناسی این کارت میگه وقتی انتخاب‌های زیاد یا رویاهای درهم برهم داری، مغزت ممکنه سردرگم بشه و نتونه تصمیم درستی بگیره. پس بهتره اول با خودت رو راست بشی. واقعاً چی از رابطه میخوای؟ دنبال هیجان موقت هست یا عشق واقعی؟ هر وقت جواب اینها رو پیدا کنی آماده ای. این ماه فرصت‌های عشقی هست اما ممکنه همشون واقعی یا پایدار نباشن. قبل از انتخاب احساس رو از فانتزی جدا کن. سوال: به جای فریب و ظواهر به حس امنیت فکر کن. کدوم انتخاب واقعا دلتو آروم میکنه بین انتخاب‌هایی که همین الان داری؟ برام تو کامنت بنویس. متولدین بهمن. کارت راهبه. این ماه ممکنه دلت بخواد از هیاهوی احساسی کمی فاصله بگیری و بیشتر به حس شیشم و درونت گوش بدی. شاید درگیر رابطه‌ای هستی که همه چیزش واضح نیست یا طرف مقابل همه احساساتش رو نشون نمیده. ولی کارت راهبه میگه که جواب خیلی از سوالات توی سکوت و شهود خودته، نه حرف دیگران. از نظر روانشناسی این کارت نشونه درونگرایی عاطفی و نیاز به آگاهی عمیق‌تر از رابطه هاست. وقتش مکث کنی، به رابطات نگاه عمیق‌تری بندازی و از خودت بپرسی من واقعاً چی میخوام؟ چه چیزی منو از درون سیراب میکنه؟ راهبه بهت میگه گاهی لازمه کمتر حرف بزنی، بیشتر گوش بدی، مخصوصاً به خودت. اگه حس میکنی چیزی توی رابطت مبهمه یا نمیتونی به راحتی اعتماد کنی، به شهودت احترام بذار. حس ششمه توی این ماه خیلی قوی کار میکنه. سوال: آخرین بار کی به حس ششمت اعتماد کردی و جواب درست گرفتی؟ حس الان درباره رابطت چی میگه؟ جوابو کامنت کن. متولدین اسفند. کارت 8 جام. این ماه زمان رها کردن گذشته است. ممکنه رابطه‌ای که مدت‌ها بهش دل بسته بودی دیگه برات رضایت بخش نباشه و کارت 8 جام به تو میگه وقتشه با انرژی مثبت و امید به سمت یک مسیر احساسی جدید حرکت کنی. ترک کردن گذشته شاید سخت باشه اما این انتخابی آگاهانه است برای رسیدن به آرامش و عشق واقعی.
روانشناسی میگه گاهی باید از عادات، احساسات یا روابطی که دیگه به رشد تو کمک نمیکنه دل بکنی. این رها کردن فرصتی است برای تجدید انرژی، صلح درونی و شروع تازه. پذیرش این مرحله نیازمند شجاعته و نشون میده تو آماده‌ای برای تجربه عمیق‌تر و بهتر. سوال: تا حالا شده برای رشد خودت گذشته رو رها کنی و وارد مسیر جدید بشی؟ اون تصمیم چه تأثیری توی زندگیت داشت؟ توی کامنت برام بنویس. نور و عشق در زندگیتون جاری است، همونطور که کارت روی دک داره اینو نشونمون میده.